حالا شده که یه ایده فوق‌العاده‌ای داشته باشی یا بخوای یه کار جدید راه اندازیش بکنی، اما افراد هی انرژیتو میگیرن، هی مانع سر راست میندازن، میگن این کار جواب نمیده، این کار اصلا مناسب تو نیست و نمیتونی به موفقیت دست پیدا بکنی، یا یه ایده داشتی خودت زده زیرش و رفته اجرایش کرده، این ایده رو دزدیده و یهو به خودت اومدی دیدی که اون ایده تو بوده، الان چقدر نتیجه گرفته و چون دست اول بوده اگه خودت انجامش داده بودی الان اون موفقیت برای تو باید می بود. میخوام اینجا بهت بگم که اشتباه بزرگت این بوده که ایدت رو زود لو دادی و دیگه اون ارزشش رو از دست داده. توی دنیای قدرت اون کسی که هر چقدر ایده هاش رو پنهان‌تر نگه می‌داره در نتیجه موفق‌تر و جلوتر هستش. توی این ویدیو قراره با یکی دیگه از قانون‌های قدرت آشنا بشیم، آموزش رو بهتون بدم تا بتونید در این مسیر با قدرت پیش برید. سلام دوستان، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. توی این ویدیو با دومین قانون قدرت قراره آموزشش رو یاد بگیریم و ببینیم که چرا باید اصلا ایده هامون رو پنهان بکنیم. قبل از هر چیزی اگه اولین ویدیویی که از من میبینید توی این کانال قراره با کلی آموزش هایی که شما رو میتونه توی کسب و کارتون موفق بکنه، توسعه فردی، توسعه بیزینستون و هر آن چیزی که یه شخصیت کامل برای اینکه به موفقیت برسه نیاز داره رو قرار بهتون آموزش بدم و خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید، در این مسیر پولدار شدن با هم دیگه همراه باشیم. برسیم سراغ اصل موضوعمون، این که قدرت دقیقاً توی چی هستش. قدرت توی اون کاری که ما انجام میدیم نیست، قدرت توی اون قسمتیه که نمیگیم، بیانش نمیکنیم. رابرت گرین توی قانون دوم این رو آموزش میده که هر چقدر ایده هاتون پنهان تر باشه شما فرد موفق تری هستید و کمتر با چالش و سنگ هایی که افراد جلو پاتون میندازن مواجه میشید. چرا؟ چون وقتی که ندونن دقیقاً توی سرتون چی هستش نمیتونن شما رو کنترل بکنن و نمیتونن سنگی بندازن جلوتون که دقیقاً جلوی راه شما رو بگیره و چون نمیدونن پس کاری انجام نمیدن و شما در نتیجه میتونید به موفقیت دست پیدا کنید. اما اگه بگید و بدونن، حالا حتی اگرم کاری هم نکنن، با اون انرژی گرفتنه، با اون بی‌حال کردنتون، با بی انگیزگی شدنتون میتونن موفق بشن. یه مثال بزنم. برفرض یکی میخواد یوتیوبش رو شروع بکنه به تولید محتوا و افرادی که هستن مثلا تو فامیل خیلی هم زیادن. کی تا حالا با ویدیو گذاشتن به درآمد دلاری رسیده؟ تا حالا رسیده؟ چرا همه میگن اما ما نتیجهشو نمیبینیم؟ از این دسته جملات منفی و انرژی خاری که خیلیامون، حتی خود من باهاش دست و پنجه نرم کردم و میدونم چقدر طعم تلخی داره. پس نمیگیم. هر کسی ازمون هم پرسید نمیگیم دقیقاً تو چه حوزه‌ای، تو چه سمت کاری، چون نمیدونن. وقتی ندونن میگیم فعالیت میکنیم. موفق باشی عزیزم، تموم میشه. هم انرژیتون سر جاشه، هم دیگه بی انگیزه نشده تو کارتون، تو مسیرتون و همینطور ادامه میدید و در نتیجه شما این که به دلار درآمد کسب میکنید و موفق میشین و به آرزوهاتون میرسید. پس دومین قانونی که باید تو کسب و کارتون رعایتش بکنید، ایده هاتون همیشه باید به صورت معما باشه. نباید هیچ کسی از اونها سر در بیاره، حتی نزدیکترین دوستانتون. نزدیکترین دوستانتون میتونن بزرگترین دشمنانتون تبدیل بشن. اما چرا فاش کردن نیت هاتون میتونه براتون نتیجه معکوس و خطرناکی داشته باشه؟ به خاطر اینه که ایده شما یه نقشه راهه برای شما و تمام استراتژیایی که توی اون راه هست نباید کسی ازش باخبر بشه و وقتی که این نقشه راهو در اختیار همه میذارید پس دیگه شما هیچ نقطه قوتی ندارید، چون اون مسیر برای همه روشنه و همه میتونن از اون استفاده بکنن. پس در نتیجه وقتی که کل استراتژیت رو لو میدی میتونه برات زنگ خطر بزرگی باشه. آدم‌ها میتونن از نیت تو استفاده بکنن یا خرابشون بکنن یا خودشون اون رو جلو ببرن زودتر از شما. شما قبل از اینکه بخواید ازش شروعش بکنید اون ایده رو به سرانجام رسوندن، اون دزدیده شده و افراد دیگه‌ای دارن ازش نتیجه میگیرن. مثال یه کارمند رو براتون بزنم، اینه که توی شرکتی که کار میکرد به افراد گفتش که من دنبال مدیریت هستم
و انقدر برای خودش شروع کرد به حاشیه پراکنی، هدفش ارتقا پیدا کردن بود دیگه، بلکه اخراج هم شد. پس اگه نمیگفت شاید با بهتر کار کردنش، با رو اصول کار کردنش ترفیع میگرفت و به مدیریت هم میرسید. اما چون گفت، بلکه کلا اون کار هم از دست داد. مخصوصا توی کارمندی، توی شرکت ها، جایی که خیلی همکار دارین، اصلا نباید با همکاراتون گرم بگیرید. اونا دوستان شما نیستن، درد و دل نباید بکنین، از زندگی شخصیتون اصلا نباید ارتباط بهشون بدی، چون هر چقدر بیشتر راجع به شما بدونن، همونقدر برای شما خطرناک خواهند بود. حتی نزدیکترین دوستان شما هم میتونن به بزرگترین دشمنانتون تبدیل بشن و شما رو عقب بندازن، چون از تغییرات میترسن. هیچ کسی دوست نداره که فرد دیگه‌ای بخواد ازشون بالا بزنه، یا بخواد از اون پولدارتر بشه، بخواد از اون موفق‌تر بشه. هیچ کس دوست نداره. پس سعی بکنید تمام ایده هاتون رو، تمام داراییتون رو، هر چیزی که میخرید برای خودتون نگه دارید. هر چقدر تودارتر باشید، اون موفقیت بیشتر میشه. هر چقدر بیشتر فاش کنید، نابود میشه. این نه که حالا توی این کتاب، توی این آموزش باشه، بلکه تجربه شخصی هم قاطیش هست که دارم بهتون آموزشش رو میدم. پس سعی کنید پنهان برای خودتون نگه دارید و برای بقیه به صورت معما باشه. میخوام چند تا مثال واقعی تو دنیای واقعی بزنم، میتونه براتون خیلی جالب باشه. مثال تاریخیش با ناپلئون همیشه اون نقشه حمله‌اش رو مخفی نگه می‌داشت تا دشمنش گیج بشه و ندونه که از کدوم مسیر قراره بهش حمله بشه. این یکی از استراتژی‌های موفقیت فوق‌العاده ناپلئون بود. مثال امروزشو بخوام براتون بزنم، یه کارآفرینی که میخواد کار رو تازه شروع بکنه، یه ایده فوق‌العاده‌ای داره، اما خب چون اولش سرمایه نداره و میخواد با کارآفرینی شروع بکنه، لازمش یه سری استراتژی پایه است که قدم به قدم پیش بره. اما تو جمع گفت کسی که سرمایه داشت ایده‌اش رو دزدید و خیلی زودتر اجرایش کرد. بهترین مدیرها و کارآفرینا و افراد موفق فقط بخشی از ایدهشون رو میگن توی شرکت، توی محل کارشون، و اون هم زمانی که ببینه که کسی دیگه براش زنگ خطری نیست و کسی اونقدر قدرت نداره که بخواد اصلا براش خطر آفرین باشه. تازه بخشیشو. خیلی باید هوشمندانه برخورد بکنیم. یه سری راهکارها و تکنیک‌ها میخوام بهتون آموزش بدم. راهکار اول اینه که همه چیز رو نگو. میخوای کسب و کار بزنی، میخوای یه پروژه‌ای راه اندازی بکنی، شروع بکنی، یا یه برند آرایشی، اصلاً ویژگی‌هاش، نوعی که جوری که میخوای کارو شروع بکنی، چه جوری میخوای شروع بکنی، رنگ، اصلاً هیچ چیز رو نگو. دومین راهکار، با ابهام صحبت کن. اگه کسی ازت پرسید که میخوای چی کار بکنی، دو پهلو صحبت کن. بگو دارم بررسیش میکنم، فعلا دارم بالا پایینش میکنم، دارم بازار کار رو میسنجم، یا چند تا راه رو دارم آزمایشش میکنم، به نتیجه رسید حتما بهت میگم. با ابهام صحبت کن، همیشه مبهم باش. سومین راهکار و مهمترین راهکار این بخش اینه که زیاد صحبت نکن راجع به راهکار و ایده هات. اگه بخوای زیاد راجع بهش صحبت بکنی، انرژیت گرفته میشه. به جای زیاد صحبت کردنه، برو اجراش کن، انجامش بده. اون انرژی که میخوای برای صحبت کردن بذاری، اون انرژیتو نگه دار، برای انجام دادن اون کار صرف کن. پس انرژی برای خودت نگه دار. این خیلی مهمه. اگه هی بشین راجبش صحبت بکنی، انرژیت گرفته میشه و کلا اصلا انجامش هم نمیدینی. بهت قول میدم. پس انرژیت رو برای اجرای کردن کارهات نگه دار. دنیا پر از نگاه‌های پنهان و قضاوت‌های بیرحمانه است. اگه میخوای تو برنده باشی، باید یاد بگیری کی حرف بزنی، کی سکوت بکنی. من قراره توی هر آموزش یه قانون فوق‌العاده مهم رو بهت یاد بدم، همونطور که توی این ویدیو یکی از قانون‌های فوق‌العاده رو یاد گرفتی. ویدیوی بعدی راجع به قانون سوم هست که فوق‌العاده است این ویدیو. قبلش یادت نره کانال رو سابسکرایب کنی و همینطور دکمه زنگوله رو هم بزن که اولین نفر خودت باشی که این ویدیو رو می‌بینی و از این قانون فوق‌العاده هوشمندانه استفاده می‌کنی. دشمن‌هاتو نابود کن، نه رها کن. یاد می‌گیری توی ویدیوی بعدی که همیشه بخشش جواب نمیده. قدرت با یادگیری و دانستن شروع میشه. من بهت قول میدم تا آخر این 48 قانونی که بهت یاد میدم به فرد قدرتمندی تبدیل بشی. فقط کافیه که با من همراه باشی. ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودی. تا ویدیوی بعدی در مسیر پولدار شدن باشید. خدا نگهدار.